با درود خدمت شما بزرگواران. در لایو دیشب در مورد انتخابات صحبت کردیم و متاسفانه برداشت خیلی ها نسبت به این موضوع غلط هستش. لازم دونستم یک سری از مسائلی رو که ما تقریبا 4 سال در موردش صحبت کردیم و ازش عبور کردیم رو به طور ساده و مختصر دربارهشون صحبت کنم و اصلا ببینیم ما در این واقعیت‌های سیاسی جهان در کجاش ایستادیم و اصلا این واقعیت ها چیستن. خیلی بر این باور هستن که خب در کشورهای اروپایی آزادی بیان هست، دموکراسی هست و در داخل ایران نیست و خیلی ها معتقد هستن که عملا جمهوری اسلامی، عربستان، امارات و خیلی از به حال کشورهایی که به اسم دیکتاتوری به حال حکومت میکنن نیازمند تغییر رویه و رفتن به سمت لیبرال دموکراسی هستن. امروز به هر صورت به درگیر صحبت‌های مجمع جهانی اقتصاد بودم که به حال اجلاسیه که در داووس سوئیس داره برگزار میشه. ما و تیممون به هر صورت تمام مطالب رو دنبال میکنیم و به هر صورت علاوه بر این بحثی که اینجا در اینستاگرام و یوتیوب فارسی داریم، یه سری از مباحث رو در کلاب هاوس و یوتیوب انگلیسی هم با تیمی که داریم بررسی میکنیم. برای همین به هر حال بهانه این که این مسئله رو توضیح بدم گفتم گوشه ای از صحبت‌های امروز جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید رو که امروز در داووس سخنرانی کرد رو به هر صورت براتون پخش کنم و بعد از اون بریم یک مقدار این مفاهیمی که برای خیلی ها سخته و دوستانی که تازه وارد این کانال شدن، تازه وارد اینستاگرام و یا تازه وارد یوتیوب شدن، راحت تر این مفاهیم رو درک کنن که اصلا ببینیم ما در واقعیت در دنیا چه نوع حکومت هایی داریم و فرق بین دیکتاتوری و دموکراسی در عمل چیه. ما قبل از اینکه وارد بحث بشیم این ویدیو رو براتون پخش میکنم و حال من اینجا رو ترجمه کردم ولی خب برمیگردیم جایی که ما قراره در موردش صحبت کنیم که قسمت پایانیش هست. Last question. We had an order after the Cold War, post-Cold War order that was based on rule of law, acceptance of the UN Charter, and that order seems to not be the order anymore. We are on the way to a new order, so we are between orders. Do you agree with that, or are there ways of what are we able to keep on the positive side from the old order to bring into a new world order, and how can we avoid that new world order becomes like a jungle growing back and we rather have an order based on international law and the principles that have brought us prosperity and freedom for decades? خب اینجا به طور خلاصه به مجری ازش میپرسه که ما در حال عبور از نظم قدیم هستیم، نظمی که در سال 1945 و بعد از جنگ جهانی دوم بر صورت ساخته و پرداخته شد. از نظر شما چه راهکارهایی عملیه که بتونیم از بحران‌های جلوگیری کنیم، یعنی از اون بحران‌هایی که برای عبور از این نظم قدیم و رسیدن به نظم جدید چگونه میتوانیم این بحران‌ها و از جنگل شدن جهان جلوگیری کنیم؟ آیا نیازمند این هستش که قوانین جدید به وجود بیاد یا نیاز داریم مثلا دوباره برای ایجاد قانون دوباره به سمت جنگ جهانی بریم؟ پاسخ جک سالیوان در اینجا بسیار حائز اهمیت هستش. حالا با همین پاسخش رو میبینیم و دوباره در این مورد صحبت میکنیم. The order anymore. We are on the way to a new order, so we are from the old order to bring into a new world order, and how can we avoid that new world order becomes like a jungle growing back and we rather have an order based on international law and the principles that have brought us prosperity and freedom for decades? I guess, and maybe this is the old kind of
teacher in me coming out, I think of this a little bit more about a transition of eras rather than a transition of orders, but the two are kind of cousins of one another. The reason I draw the distinction is because I don't think the دقت کنید اینجا دقیقا میگه نظم جدید و نظم قدیم انگار دو پسر عموی همدیگه هستن، یعنی در حال آپگرید شدن هستن، یعنی چیزی جدا از نظم قدیم نیست، ولی نیازمند از دیدگاه امثال جک سالیوان به جای اینکه زیر بنا رو بزنن میخوان آپگرید کنن، یعنی آن چیزی که دارن رو حفظ میکنن، برای آپگرید کردن تغییراتی رو نسبت به سیستم انجام میدن. international order built after 1945 is getting replaced wholesale with some new order. It will obviously evolve as it has evolved multiple times over the decades since 1945. But I do think in a more sharp and distinctive way, we are moving into a new era, and that's what I talked about in my remarks, that we are, the post-Cold War era has come to a close. We're at the start of something new. We have the capacity to shape what that looks like. And at the heart of it will be many of the core principles and core institutions of the existing order, adapted for the challenges that we face today. And that's a lot of what I tried to lay out in my remarks. Some of that goes to geopolitics and showing that crime doesn't pay. That is, you will pay a serious price for the kind of aggression we've seen from the likes of Russia. And part of it's about geoeconomics and how we build or update the international economic order in ways that address the needs of working people, address the climate crisis, address the اینجا اشاره میکنه به دو المان بر اساس ژئوپلیتیک و اونجا اشارهش به روسیه است که عملاً یکی از اهداف نظم نوین اینه که روسیه رو بر صورت به عنوان یک ابرقدرت معرفی کنه، چون در دنیای چند قطبی که حالا بعداً باهاش صحبت میکنیم نیازمند المان‌های مختلف برای کنترل هستش و بر اساس المان دیگه‌ای که میگه باید تغییر کنیم از نظر اقتصاد. reality of this major non-market economy, the PRC. And then part of that also is about giving greater voice to countries that did not have that voice back after 1945 but deserve it today, adding the African Union. اینجا اضافه اعلام میکنه که خیلی از کشورها از بعد از پایان جنگ جهانی صدا نداشتن، صداشون خفقان گرفته شد و بهشون فرصت ندادن، ولی ما باید در این نظم نوین فرصت بهشون بدیم. چرا؟ چون خفقان باعث میشه که مقاومت ایجاد بشه. برای همین میبینیم در عرصه سیاسی فرهنگی به حال فرهنگ ها و زبان ها و کشورهای مختلف بها دادن. یعنی مثلا شما اگر سینما و یا مثلا شبکه‌های نتفلیکس رو نگاه کنیم ببینیم تا سال 2012 2013 2014 همه سریال های محبوب امریکایی بودن و یواش یواش داره عوض میشه، از کره‌ای، اسپانیایی، ترکی، هندی و به اینها بالا پر داده میشه. و در عرصه جهانی هم میبینیم به حال مدیران شرکت ها از هندی، پاکستانی، ایرانی هستن و نخست وزیر ممکنه در یک کشوری مثل انگلستان هندی باشه، در اسکاتلند مسلمون باشه، در امریکا نماینده مسلمون باشه و این یعنی همون واقعیت گلوبالیسم، یعنی همه ملیت ها رو در بازی قرار بگیریم که بتونیم راحت‌تر حکم فرمایی کنیم. یعنی در یک مجموعه‌ای که شما ببینید مثلا وارد یه مجموعه میشین مثل آمازون، میبینین 30% از اون مجموعه ایرانی هستن، تلاش میکنید که اون مجموعه رو قوی کنید چون برای خودتون بهتره، یعنی بازی رو به هم نمیزنید. برای این مجموعه هستش که این یکی از الگوریتم ها هست، یعنی شما این بازی پناهجوها رو که دارین میبینین و این المان ها مثل جنگ، اپیدمی و فقر و این فشارها باعث میشه که جمعیت بر بخوره. امروز پناهجوهای افغانی هستن در آفریقا، در اسپانیا و ایتالیا پناهجوهای آفریقایی هستن، در امریکا پناهجوهای کلمبیا، مکزیک و ونزوئلا. And just this year to the G20 is a good example of that, but there are many others as well. But yes, I believe we've entered a new era. I think that era is marked by a simple thing to say, but a very complex reality, which is strategic competition in an age of interdependence. The major powers are deeply interdependent. They are also ببینید اینجا خیلی حرف جالبی زده، یعنی همون شعار کلاس شواب که امریکا دیگر ابرقدرت نیست. در ظاهر امریکا باید قدرت خودش رو پخش کنه، یعنی امریکا در یک بازه زمانی
میبایست با ایجاد قطب‌های جدید قدرت تلاش کنه قدرت‌هایی به وجود بیاره که برای این نظم نوین آماده باشن. یعنی این روسیه، چین، به هر صورت اتحادیه اروپا، انگلستان، به هر صورت مجموعه‌هایی مثل بریکس، شانگهای، آیوکس، به هر صورت اینا مجموعه‌های جدیدی هستن که اینا همه زیر مجموعه به هر صورت یک نظم قرار میگیرن که حاکمیت واحد داره. در ظاهر چند قطبی خواهد شد ولی واقعیت تک قطبی هست و همه اینها به صورت حالا ایالتی اگر بگیم از پادشاه مرکزی دستور میگیرن. competitive, and that creates the world we're operating in. For the United States, what does that mean? At essence, it means investing اینجا خیلی مهمه. میگه برای ایالات متحده به چه معناست؟ ما روی خودمان سرمایه گذاری میکنیم. یعنی چی؟ یعنی علاوه بر اون که ما یک سمتی به سمت جهانی شدن اقتصاد میرفتیم که اون جهانی شدن اقتصاد به واسطه پایان دوران کربنی داره تموم میشه و ما داریم یه دیگلوبالیزیشن میبینیم در عرصه اقتصادی. یعنی همونطوری که مثلا از سال 2016 که ترامپ اومد و خیلی از کارخونه ها مثل در کره جنوبی، ژاپن، خیلی از تولیداتشون رو آوردن در خاک خودشون یا در نزدیکی همسایگی خودشون مثل امریکا که الان مکزیک و کانادا برصد در تراز تجاریش اول و دوم هستن، برخلاف 2016 یا 2014 که چین اولین ترازش بود. الان خیلی اینطوری نیست. یعنی خیلی از کشورها کارخانه ها رو آوردن در داخل خودشون و برای عبور از این دوران یعنی دورانی که به حال کربن محور بود، با آورده شدن یک مقدار از این اقتصاد جهانی که بر واسطه کربن استوار بود کاسته میشه و این سرمایه گذاری ها حالا ممکنه بعد از 20 سال 30 سال دوباره تغییر کنه، ولی در این نظم جدید دوباره برخلاف گذشته اقتصاد جهانی خداحافظی میکنه و ما لوکال اکونومی طرفیم. برای همین من در مورد ایران عرض کردم خدمتتون که مطمئنم وضعیت ایران به خاطر قیمت پایین انرژی و نیروی کار ارزان، خیلی از کارخانه هایی که بر صورت میبایست یه سری از کالاها رو تولید کنن، کالاهای اساسی رو تولید کنن، به ایران، یک کشور مثل ایران خواهند آمد و این باعث میشه که یک مقدار وضعیت اقتصادی ایران فرق کنه و برای همین هستش که ما در جامعهمون قشر متوسط عملا هر روز تضعیف میشه. ما داریم با کارگر جماعت، حالا نمیخوام بگم بده یا خوب، جماعت کارگری پرورش میدیم. افغانی ها که وارد دارن میشن، یک دلیلش به خاطر این کسی زاد و ولد بیشتر بکنن و افغانی جماعت فقط به فکر کار و پولش هستش. حالا ممکنه قشر ایرانی علاوه بر کار کردن به فکر چند المان دیگه باشه، امنیت اجتماعی، آسایش روحی روانی، ولی خب افغانی جماعت وقتی وارد میشه اینطوری نیست. مثل خیلی از ایرانیایی که پناهنده میشن در یک کشور دیگه و مجبورن کار سیاه کنن، فقط و فقط به اون فکر میکنن و کاری به قوانین و مقررات اون کشور ندارن، کاری ندارن مثلا در ایران چه مشکلاتی هست یا در آلمان یا در ترکیه چه مشکلاتی هست. تلاش میکنن فقط به اون اون المان مالیشون فکر کنن. in ourselves and invest in our allies so we can compete effectively, but also so we can rally solutions to the world's problems that affect all of us, friends as well as competitors. Thank you. A more multipolar world, but the multipolar world without multilateralism and law, international law, is a very dangerous situation. We tried that in Europe. این همون موضوعی که اعلام کردم. میگه اگر ما این قوانین رو عوض ندیم وارد، یعنی ما باید یا بریم، یعنی یک نشانه است، یعنی ما باید بریم مثل جنگ جهانی شروع کنیم همدیگر بکشیم و بعد از اون قانون وضع کنیم، یا باید یه سری قوانین رو وضع کنیم. حالا در جوابش خیلی پاسخ جالبی داره میده. Before the First World War. Well, I think there's no reason why we cannot generate global problem solving at scale on the big challenges that we face today. We didn't do so with the COVID pandemic, but that could teach us a lot of lessons for how we do so going forward on both longer. اینجا اشاره می‌کنیم ما در زمان کرونا تلاش کردیم ولی نشد. حالا به مشکلات بعدی که میتونه جمعیت رو بسیج کنه و فشار بیاره اشاره می‌کنه. Term crises that have become increasingly urgent with every passing year, like climate change, and urgent crises like what is happening. یعنی میبینه الان بحران آب و هوایی و بعد خاورمیانه، با واسه خاورمیانه، بحرانی که در خاورمیانه هست به عنوان یکی از المان‌هایی است که تلاش داره میکنه یک نظم جدید رو ایجاد کنه و بعد از اون قوانینی که برای آب و هوا وضع میکنن
میتونه جلوگیری کنه از اون جنگ جهانی که بر صورت در سال 1914 شروع شد، جنگ جهانی اول، که بعد از اون هم دوباره یک نظمی شروع به صورت ایجاد شد. الان میگه اگر نخوایم برسیم به جنگ جهانی باید این قوانین رو جلو ببریم. In the Middle East right now. And I started and finished my speech with optimism because I think we ourselves have the capacity to decide whether we step up to do this. We have the tools to do it. The question is, are we prepared to put those to work? That is a question of political will within our countries and then across our countries. And those who are working to summon that political will need to band together to try to produce a common, coherent response to the great challenges that we face in 2024. Thank you very much to خب این مقدمه بحثی بودش که میخوام در موردش صحبت کنم. خیلی هم طولانی شد، دوباره 5 دقیقه 15 دقیقه شد. امیدوارم که صبور باشین و تا ادامه ببینید. ببینید ما در مسئله انتخابات گفتیم که ما در واقعیت جهان ما دو نوع انتخاب داریم. اگر بخوام مثال ساده بزنم، به شما میگوین یا باید کرونا بگیری یا باید بری به حال توی جبهه بجنگی. یعنی ما در واقعیت جهان دو انتخاب بیشتر نداشتیم. این حتی در امریکا، سوئیس، اتریش و مثلا کشورهای مثل جمهوری اسلامی هم همین بوده. یعنی ما به واسطه به حال قانون به دیکتاتورها اجازه میدیم یا دیکتاتورها عملا به واسطه شورش‌ها و جنگ‌ها بر رأس قدرت هستن و مردم همیشه به عنوان سیاهی لشکر هستن. هر کسی هم در این مورد میخواد صحبت کنه حاضر به مناظره هستم که بگویم مثلا در بطن دموکراسی مثل امریکا یا یک کشوری مثل سوئیس هم دموکراسی مفهومی نداره و دروغی بیش نیست. ما بعد از ایجاد همین نظم جدید که در 1945 شکل گرفت، فاتحان جنگ قوانین رو نوشتن و برای ایجاد این نظم و به واسطه اون اتاق فکرهایی که داشتن و اندیشکده هایی که روی این قضیه کار میکنن، تلاش کردن همیشه دو جبهه چپ و راست برای جامعه ایجاد کنن. در همه جهان هم ببینید شاید بعضی موقع 3 جبهه ایجاد که با هم میجنگن، ولی در واقعیت همشون از یک اتاق فکر مشابه میگیرن. مثلا کلینتون که دموکرات بود با بوش به صورت عضو یک اندیشکده هست بودن که حالا اسمش رو الان فراموش کردم. و در داخل ایران هم حالا بخوایم مثال ساده تر بزنیم، اصلاح طلب، اصولگرا. یعنی این یک جنگی هست. تا یه زمانی فرصت میدن به اصلاح طلب ها، وقتی میبینن اون بازی داره تموم میشه، مردم دارن خسته میشن، یهو تغییری میاد، احمدی نژاد بیاد تغییرات ایجاد کنه. تا دوباره این بازی احمدی نژاد تموم میشه، یک میانه رو بیاد روحانی ایجاد کنه. دوباره بازی ها عوض میشه، اینور خراب میشه، جنگ و جدال اتفاق میفته. یعنی این یک پاسکاری هست. یعنی ما در سال 76 هم که زمانی که خاتمی اومد ما چنین بحرانی داشتیم. مردم واقعیت رو فهمیدن که خب اوکی، خیلی‌ها واقعا رفتن برای جمهوری اسلامی، رفتن که خب از نظام دیکتاتوری بیان بیرون دیگه. ولی واقعیت رو دیدن که اصلا واقعیت عوض شد. یعنی اون جنگ 8 ساله باعث شدش که این قدرت به جمهوری اسلامی برسه که بتونه ارکان‌ها و مخالفان رو بزنه. و بعد از جنگ هم که جنگ تموم شد، یعنی از سال 69 از دهه 70 ما اعتراضات مردمی رو داشتیم. حالا اعتراضات قزوین بود، رباط‌کریم بود که اینا نمونهش بود. و تا دیدن که بازی داره عوض میشه، یعنی به اون سمت نمیتونن بره، یک چیزی رو از آستین بیرون آوردن به عنوان اصلاح طلب. این بازی رو ادامه دادن. بعد دیدن دوباره نمیتونن، جامعه داره آگاه تر میشه. تا زمانی که بتونن یک قانون جدیدی ایجاد کنن، با اینها بازی میکنن. یعنی در داخل امریکا هم چنین اتفاقی افتاد. از دل بر صورت، حالا الکس جونز در این مورد صحبت کرد که ترامپ مهره پنتاگون بود. یعنی دیدن مردم دیگه خسته شدن از این جمهوری خواه دموکرات، یک مهره آوردن به نام ترامپ که همه فکر کنن خارج از سیستمه. همین الان هم 99% از مردم ایران فکر می‌کنن ترامپ اومده بازی رو به هم میزنه، ولی واقعیت این نبود. ترامپ هم مهره بر صورت پنتاگون بود. یعنی ما اگر شما بکنید، ما یک بال راست داریم یا بال چپ و ورای اینها یک ارتشی هست، ارتش جهانی به نام پنتاگون و اون نیروهایی که داره بر صورت اینها رو کنترل میکنه. حالا از نظر مذهبی هم ما کلیسای ارتدوکس رو داریم و کلیسای کاتولیک که اینها هم از یک جهت دیگه هستن. بانک اقتصاد جهانی هستش که اینا رو کنترل میکنه و به هر صورت این ابزار جهانی هستن که به واسطه شرایط همه این مسائل رو رصد میکنن. شما بدونید اینترنت جهان دست NSA امریکا هست و تمام
دیتای جهان رو پردازش میکنن و میدونن جامعه امروز نیازمند چه چیزی هست و برای اون به هر صورت فرد خلق میکنن، حزب ایجاد میکنن. همین الان خیلی راحت، خیلی هم شاید در فضای مجازی دیدین، حتی اگه در مورد یه چیزی صحبت میکنید تبلیغ اون رو در اینستاگرام خودتون، در توییتر خودتون، در یوتیوب خودتون میبینید. برای همین هوش مصنوعی کمک کرده به پردازش جامعه و جامعه‌ای که به طور رایگان این اطلاعات رو در اختیار سیستم قرار میده بسیار قابل به هر صورت کنترل شده است و میتونه حدس بزنیم که جامعه چه نیازی داره. همونطوری هم که کلاس شواب گفتش، گفت ما تا چند سال دیگه اصلا نیازی به انتخابات نداریم چون میدونیم جامعه به چه سمتی میره، برای اون به هر صورت این مسائل رو جلوی پاش میذاریم، این چیزایی که خواسته هایی هست. برای همین خیلی از مردم اروپا از این بازی ها گذشتن و رسیدن که میدونن تأثیری نداره، یعنی در انتخابات شرکت کردن یا نکردن در خیلی از کشورهای اروپایی تأثیری نداره. برای همین در خیلی از کشورها به هر صورت درصد مشارکت 45 50 60%، ولی خب در کشورهایی که سواد سیاسی ندارن به هر صورت انتخابات میتونه یک به هر صورت موج ایجاد کنه، یه هیجان ایجاد کنه، مثل سال 96 یا سال 76 یا 80 در داخل ایران. این در مصر، عراق و خیلی از کشورهای جهان سوم هم هست و حتی دیدیم در خود امریکا با چنین بازی تونستن 70-75% مردم مشارکت بیارن در سال 2020. ولی در واقعیت اینها بازیگرانی هستن. یعنی الان ما به یه بنبستی رسیدیم که مردم امریکا خیلی خستن، برای همین به سمت ترامپ میرن، چون فکر می‌کنن ترامپ خارج از سیستمه، یا یه بازیگرانی میارن مثل ایلان ماسک که فکر می‌کنن اینا خارج از سیستمن، ولی نهایتا اینها بازیگرانی هستن که چون میدونن جهان به چی میخواد. ما این نظم نوین هم برای این موضوع بودش که دیگر جهان توانایی اداره شدن به این سیستم رو نداره، مردم یاغی شدن. برای همین با ایجاد یک فضای جوکریسم، حالا با به هر صورت ایجاد تنفر در جامعه، چنگانگی در جامعه، به یک مسیر جامعه جهان رو هدایت میکنن و به هر صورت آوردن پوپولیسم. یعنی مطمئنا در اروپا رهبران پوپولیسم در سالهای آینده بیشتر دیده خواهند شد. یعنی همینطوری که داریم می‌بینیم رفتارهای به هر صورت راستگرایی و افراطی در اروپا داره بیشتر میشه و تا زمانی که بخوان اون نظم جدید و اون سیستم جدیدی که به حال به واسطه هوش مصنوعی است بخوان کنترل کنن و اون استعمار دیجیتالی خودشون رو پیاده سازی کنن، با این مهره‌ها بازی میکنن. یعنی برای منی که این بازی رو تقریبا 4-5 سال دارم هر روز رصد میکنم و مقالات مختلف رو میبینم و به پازل های خبری رو کنار هم میچینم، ترامپ، اوباما، بایدن هیچ فرقی ندارن. بر اساس انتخاب مهره میدونید چه مسیری رو میرن. یعنی در جمهوری اسلامی اگر احمدی نژاد و خاتمی رو کنار هم بذاری، رسیدن به اون هدف مسیرش عوض میشه، ولی هدف یکیه. مثل یه بازی کامپیوتری هست که به شما آپشن میده که از 2-3 جهت میتونین بازی رو تموم کنی. بازی های سیاسی هم اینطوری چیده شده. یعنی ما از زمانی که به دنیا اومدیم، یعنی کسانی که حالا از 1945 به اینور به دنیا اومدن، در درون یک ماتریکس به دنیا اومدیم که مفهوم آزادی رو ما خودمون باید برای خودمون درست کنیم، وگرنه ما اصلا آزاد نیستیم. از زمانی که به دنیا میایم برای ما اسم تعیین میکنن، یک سری بایدها نبایدها داریم، از واکسیناسیون گرفته تا مذهب و خیلی از موارد دیگه عملاً باعث شده که ما مفهوم آزادی رو متوجه نشیم. یعنی ما در یک چارچوب به دنیا داریم زندگی میکنیم، چارچوب زمان، چارچوب به هر صورت مکانی که قرار گرفتیم، قومیتی که داریم و اینها باعث شده که ما با اینها رشد کنیم و اکثریت مردم هم اینها رو باور کردن، به عنوان فکت پذیرفتن و اگر بخوای خارج از اینها صحبت کنی فکر می‌کنن شما دیوانه‌ای. برای همین این مطلب رو، این ویدیو رو امروز ساختم که ببخشید خیلی هم طولانی شد، که بدونیم اصلا ما همین الانی که کنار هم نشستیم اکثریتمون در یک ماتریکسی که برای ما ایجاد کردن اسیر هستیم. حالا این بحث سیاسیش هست، بحث سلامتش رو خیلی موقع صحبت کردیم، بحث فرهنگیش رو صحبت کردیم و این کلیت امر بگم، زمانی که ما انسان پول، زمان و مرزبندی رو انتخاب کرد، در درون این ماتریکس قرار گرفت. یعنی انسانی که باید سر 1 ساعتی بلند شه، سر 1 ساعتی بخوابه و قانونمند شد، مفهوم آزادی رو ازش گرفتن. و اگر یک نگاهی به طبیعت بکنیم، به هر صورت ما در یک جهانی زندگی میکنیم که
علاوه بر ما چندین به هر حال گروه هستن که در این زندگی میکنن و تپش دارن و به هر حال نفس میکشن. نگاه که بکنیم هیچ کی مثل انسان استرس، افسردگی، غم، ناراحتی نداره و ما هستیم که داریم این اکوسیستم رو به هم میزنیم. این یک مقوله‌ای بود که به هر صورت میخواستم توضیح بدم. خیلی زبان ساده تلاش کردم بگم و بحث انتخابات وقتی میگوییم در انتخابات جمهوری اسلامی شرکت کنیم یا نکنیم، بحث این نیستش که تأثیر میذاره یا نه. برای شما یک مسیری انتخاب میشه، اگر این مسیر رو برین شاید اون هدف زیاد بهتون فشار نیاره، ولی هدف همونه. یعنی الان داریم میبینیم در دولت رئیسی پدر مملکت در اومد، سرمایه مردم 1/3 شد. این وضعیت داره میبینیم شلم شلوا وجود داره، هر روز استرس، احتمال جنگ، بالا رفتن قیمت دلار، تورم، همینا رو تجربه کردیم. شلاقی بود که زدن برای عدم انتخابات. حالا انتخابات هم بیاد جلو، اگر بریم به اون سمت باز هم هدف همونه. ما داریم به سمت یک جهانی میریم که در ظاهر چند قطبیه ولی توسط یک هسته در حال کنترل شدن هست. ما باید انتخاب کنیم یا در این مجموعه هستیم یا نه. به هر حال سر به جنگل و بیابون بزنیم و در برشان مجموعه‌ای که برای خودمون میسازیم کاری به این مجموعه نداشته باشیم. ولی اگر بخوایم در این مجموعه زندگی کنیم حق انتخاب نداریم. یعنی حتی اگر شما در اتریش هم و امریکا هم باشین، مفهوم آزادی بیان دروغی بیش نیست که به شما خوروندن. برای خیلی ها اینها کابوسی شده که فکر می‌کنن در داخل ایران آزادی هست، آزادی نیست، در اونور هست. خیر، شما در اروپا با دموکراسی یک دیکتاتور انتخاب میکنید. در داخل کشورهای مثل عربستان دیکتاتور با جنگ رسید سر کار، با زورم حکومت میکنه. ولی اونجا خیر، اونجا با زبان نرم به شما دیکتاتوری میکنن، پول شما، خراج شما رو به واسطه مالیات میگیرن. در جامعه‌هایی مثل عربستان و جمهوری اسلامی به نوعی دیگه. این یک کوتاهی بودش، خواستم بدونید مفهوم انتخابات چیه و اگر ما در مورد انتخابات صحبت کردیم که بودیم شرکت یا عدم شرکت، به خاطر این نیستش که بگیم در واقعیت فرق میکنه. نه، ما در درون یک نظمی قرار گرفتیم که این نظم داره تغییر حالت میده و فرقی هم نمیکنه. شما میتونید در این سیستم که میخوایم باشین یک مقدار فشار رو کمتر کنیم. شاید زمانی که مثلا امثال خاتمی و ظریف رأس کار باشن، ضربه شلاقی که به شما میخوره دردش کمتر بشه به زمانی که یک کسی مثل رئیسی و یا احمدی نژاد بشن. فرق در این مورد، هدف یکیه، مسیر ممکنه تغییر کنه.